سلام بچه، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز اومدیم که این موتور رو با هم دیگه بازسازی کنیم و تا جایی که امکان داره هزینه‌مون خیلی کم باشه. خب بچه، تا اینجای کار ما زین و باکو در آوردیم. این شافت مال انبار رو بتنم ما هر کاری کردیم باز نشد. فکر کنم مشکل از انبارمون باشه، چون انبارمون شکسته و جوش خورده. خب بچه، ما تایر عقب و اگزوز رو در آوردیم که بتونیم راحت‌تر این پیچ در بیاریم، ولی این پیچ در نیم. برای اینکه بتونید ترمز عقب رو باز کنید، اول باید این پیچ اینجایی رو باز کنید و بعد اینا مال ترمز، همین دوتا رو باز کنید، ترمز کامل آزاد میشه. اینم از لنت